امروز اومدیم سراغ گیم پلی بازیکنی که همه توی ترکیبشون لازمش دارن. آلبرت فرر، بازیکنی که با سرعت فوق‌العاده‌اش کابوس مهاجماست و هیچ مهاجمی نمیتونه با این آمار دفاعی از این بازیکن رد بشه. درسته که قدش کوتاهه، اما اصلا در برابر مهاجمای سرعتی مثل کیلیان امباپه و رومنیگه کم نمیاره. آلبرت فرر دوست داشتنی بارسلونایی ها، این کارتش برای 93 94 24 سال سن داره و 27 تا هم لول میگیره که اوورالش به 104 میرسه. دسترویری که میتونه دفاع راستم بازی بکنه، ولی ترجیح همینه که اصلا دفاع راست بازیش ندم. هافک دفاعی شاید، ولی دفاع وسط فوق العاده است. اینم از آمارش که جالبه، واسه دفاع وسط پاسکاری داره. نمیدونم هدینگش تقریبا ضعیفه چون قدش کوتاهه بالاخره، ولی آمار دفاعیش واقعا بمبه و از همه مهمتر سرعت شتابش فوق العاده است. یعنی مهاجم سرعتی میره تو جیب چپش. جالبه که پرشش هم 90، یعنی حتی توی ضربات سرم کم نمیاره. استامیناش هم 92. تقریبا میتونیم بگیم فقط پا راسته و به دوئلینگش بوست میخوره که شامل سرعت، آگاهی دفاعی، تکل و دوام آوردنش در درون بازی بوست میخوره. خودم هم بهش اریال بلاک دادم که بوستر خوبیه، آگاهی دفاعی، سرزنی، پرش و قدرت بدنیش رو زیاد میکنه و اوورالش هم به 104 میرسونه. اینم اسکیلاشه که جالب، سیزرز فینت داره واسه دفاع وسط، میتونه پا عوض کنه و دیریب بزنه، خیلی باله. سر توپ داره، پاس یه ضرب داره، سانت داره. ببین هم اسکیلای دفاعی خیلی خفنی داره، هم اسکیلای دیریب زنی و پاس هم داره. البته که میتونیم یه سری اسکیلا هم بهش بدیم. شاید با خودتون میگید چرا اسکیل مخصوص دفاعی نداره؟ اصلا مهم نیست. بدون اسکیل مخصوص دفاعی هم واقعا این کارتش معرکه است. حالا چرا من این همه دارم از آلبرت فرر تعریف میکنم؟ بیارید براتون توضیح بدم. وقتی اینجا رو من بزنم روی ریتینگ، بریم سراغ آلبرت فرر قبلی من که تا یک زمان بسیار زیادی واسم فیکس بازی میکرد. اینجا رو نگاه کنید. من از آلبرت فرر 1416 تا بازی گرفتم و خیلی ازش راضی بودم. یه دفاع وسطی که واقعا نمیتونه کسی ازش رد بشه. تنها مشکلش هم همون سرزنیه که اگه کسی جلوتون سر زد، سعی کنه چیز نکنه دیگه. مهاجم قد بلند جلوتون گذاشت، فرر رو نذارید تو دفاع. جالبه که تو این 1000 خورده ای 2 تا گل و 7 تا پاس گل هم بهم داده. این ترکیب منه، باهاش آشنا هستید. اینم ذخیره ها. از این به بعد قراره فرر فیکس باشه. شاید باورتون نشه، ولی الساندرو نستا یا کاناوارو، پویول یا کومانی که بیرون میبینید دیگه نمیان. فقط فرر، چون واقعا خیلی دوستش دارم. برو بریم که یه گیم پلی خوشگل ازش توی لیگ فوتبال بگیریم. میام تو قسمت فوتبال. اینم از وضعیت من توی لیگ فوتبال. تقریبا که نه، ترکیب اصلیمه دیگه. با ترکیب اصلی میخوام براتون بازی بکنم. استرنجم هم که استرنج مهم نیست، ریتم هم 1746. برو بریم. یریفه چارانتنه، میلان و ایران. برو بریم بلوچه. کاندیشن‌ها رو بررسی کنیم، سری ترکیب خودمون رو بشینیم. کارلوس توز به تو. خب اینم ترکیب ما برای این بازی. ترکیب حریف هم سری ببینیم که جناب آقای حاجی دیوفه. حاجی دیوف نمیتونه رد بشه ازش. مسی هم همینطور، سالو و فورلان. اینم ذخیره هاش که اوکیه دیگه. تیم خوبی داره تیم حریف. رایکارد فقط دفاع وسط خوبی به نظرم نیست. برو بریم که از بازی لذت ببریم با ترکیب اصلی، با دفاع وسط قلدر. مسی، مالدینی جلوم، مسی ارسابی دروازه، مرسی دروازه‌بان. این از اولین قطع توپ فرر. اوف، بیلینگام و دروازه‌بان. مرسی کوبارسی. اوهوهو، آفرین فرر. پاس. این نازم فرر. برو بریم 3-2. برو. ساکا بیرون پا میندازه. بابا توز خر. وای. آها، توز ضربه رو میزنه. من چرا انقدر توپ خراب میکنم؟ پله بود، گل بود. خانم چیرسابری دروازه‌بان توپو مشت میکنه. حالا ساکا تمام. نیمه اول 0-0. اوکی، خیلی بد. هم من خراب کردم هم حریف. رفیقمون 3 دفاع است ولی متمرکز و درست بازی میکنه. معمولا 3 دفاع سوتی زیاد میدن. زیکو یکی. لا اله الا الله. فرر یا حاجی دیوف. برال تو دست ماست، نمیدونم کی زد. کوبارسی، ورون. یه فرار از زیکو بیرون پا بنداز. برو روماریو.
روماریو میکاره اینجا. ورون سر توپ میزنه. ورون بابا این چی رو گل نمیخوره رفیقمون. مرسی مالدینی. روماریو بگیر آفرین. ساکا ارسال بره دروازه. سیکت وای. مرسی فرر. فرر تلاشتو دوست دارم. آفرین پسر. توز یه پاس پشت مدافعان برای بوکایو ساکا. ارسال بیرون پات. چه گل تمیز و خوشگلی. ماشاءالله مالدینی. پس برای کریس رونالدو حرکت میکنه. کریستیانو رونالدو دور میزنه. رونالدو میاره داخل. رونالدو پاس میده. بابا این توزت قبل بازی یه کارایی کرده به قرآن. تمام 1-0 بردیم. خیلی موقعیت خراب کردیم. هم من هم اون. ستاره بازی زیکو شد. 10 تا شوت زدم. دیدید که بازی اول واقعا عملکرد فرر خوب بود. قطع توپای بسیار خوبی داشت. 19 تا برای تیم اضافه شد. برو بریم برای دست بعد به امید درخشش بیشتر از آلبرت فرر. حریف 4 آنتنه. منچستر سیتی نول نزن بن میشی. راست میگه بچه. جدیدن یه اعلامیه هم اومده که کسایی که نول میزنن بن میشن و فاز جدیدش هم روز پنجشنبه شروع میشه. حالا نمیدونم این ویدیو رو پنجشنبه میبینید یا قبلش. به هر حال مواظب باشید که نول نزنید. آلبرت فرر تو خط دفاعی من اصلا خیالم راحته. جوزپ برگامی میاریم این دست جای مالدینی بازی کنه. مالدینی دست خیلی خوب بود. کریس رونالدو یا روماریو چون انقدر کاندیشن داره. من دوست دارم رونالدو نیمه دوم بیارم چون سوپر ساب داره. اینم ترکیب من برای این بازی. جالب و خفن. این دفعه برایم دیاز رو گذاشتیم بیتسکلر بزنه برامون. اوه الان وقت نمایش واقعی فرره. چرا؟ چون تیم حریف هم روماریو داره هم اوون داره. دو تا مهاجمی که خیلی سرعتی ان و الان که فرر بهتون نشون میده که سرعتش چقدر به درد بخوره. داره که تیم حریف گرت بیل هم داره. تیمش واقعا تیم کاملیه حاجی. با اینکه استرنجش زیاد بالا نیست ولی خیلی تیم بمبی داره. برو بریم. نیمار جدیدن گرفته. مرسی وینیسیوس جونیور. توپ گیری کردم. برو روماریو برو. حالا یه پاس رو به جلو. روماریو رو به بیرون. ابراهیم دیاز چیپ میزدم کاش. وینیسیوس سر توپ میزنه. وینیسیوس رو به بیرون برای ورون میکاره برای ابراهیم دیاز. همچنان موقعیت پانوچی. حالا میتونم ارسال بکنم. روماریو وای ما مردم. گل خوردیم. اوف. پاس بلند برای روماریو. استوب نکرد. چه پاسی داد برایم دیاز. پله گرفتن توپمو. تمام. نیمه اول 1-0 به نفع حریف. 71% مالکیت داشت ولی تیم حریف گل زد. خوبم زد خدایی دیگه. استارت زد و رفت و گل زد. وای. هستیم را با آتش 1-1 بالاخره پلی 108. مرسی. The comeback is complete. خدای حریفا قویه نه ولی منم خوب دارم بازی میکنم. کارلوس توز بیاد تو. پله خیلی خوب بود. رونالدو هم بیاد تو. بقیه بازیکن‌ها تعویض نمیشن. من راضیم. سوی رو آوردم گل بزنه. سوی. وینیسیوس. آراوخو کیه بابا. وینیسیوس تکل خوبی زد خدایی.
او چه پاسی میده کریستیانو رونالدو. مرسی. چه پاس داد وینیسیوس. مرسی فرر. کریستیانو چه پاسی داد. کارلوس تevez. یه سر توپ و یه گل. حاجی پشمام. خدا به ایف اولش که بازی کردم گفتم من از این حریف میبازم. خیلی هم قشنگ بازی کرد. ولی عجیبه برام که من از موقعیتام استفاده ولی تیم حریف نا استفاده. 5-1. مرسی که نول نزدی. دمت گرم. حریف دوممون بردیم. رونالدو شد ستاره بازی. پشماتون بریز. اومد تو دو تا گل زد یه پاس گل داد. 8 تا شوت زدیم که 5 تا گل شد. نمره فرر هم این دست ببینیم که نیمار 6.5 گرفت. این 7.5 فرر کو فردیناند هم خوب بود. فرر 5 گرفت. البته زیاد حمله نکردن سمتش. 18 تا بلیط هم اضافه شد. یعنی ممکنه که این دستو ببرم و برم دیویژن 1. البته اگه ببرم. یه حریف 4 آنتنه. تریکو ارتیستا یعنی چی؟ برزیل در مقابل میلان. جالب میشه. من که ترکیبمو سری بشینم. خب این ترکیب من برای این بازی 4-2-2-2 تقریبا. ساکا سمت راست. من همیشه یه دونه هافک راست یا هافک چپ میذارم یا هافک مهاجم. اینجوری به نظرم جالب تره. تیم حریفم ببینیم که اوون داره. او این رفیقمون اندونزیایی رو داره. گرت بیل داره. چرا این رفیقمون بیرونه؟ هیلرم بیرون گذاشته. عجیبه. برو بریم بازی کنیم. پله و ورون. برو بریم. مالدینی روماریو همین اولیو بریم گل کنیم. پله استوب میکنه. پاس زیاد جالب نبود ولی رسید. پله نه. وای تیمش زیاد قوی نبود. به هر حال امیدوارم که چیتر نباشه. روماریو پاس برای زیکو یه ضرب میزنه. من بوکای ساکا پاس کوتاه. پانوچی حالا برای پله دروازه‌بان. کورنر. ماشاءالله فرر. روماریو. آفرین فرر. ماشاءالله فرر. مرسی ورون. اوه یه لحظه استوب سینه کرد و فرر رو جا گذاشت. به منم خطا کردم. نداره کار زد برای پانوچی. گرت بیل پشت توپه. فکر نکنم از این فواصل بتونی گل بزنی. بازو دروازه‌بانم آوردم این راحت با جمع. بریم به نیمه دوم ببینیم که چجوری است. تریکو آرتیستا کلمه برزیلیه. یکیچ. جلوی من از این اشتباه دیگه. اوه چه خوشحالی خوشگلی. به یاد خوشحالی ریامال و رافینیو اینجوری میگن دستشو میبرم بالا. واه چی گولی زد. چیه توپ گیریه تمیزی. ماشاءالله فرر. ای بابا اینو گل نکرد. بعد اون چکشیه رو گل کرد. چرا میخواستی بری پله جان؟ تمام 2-0 بردیم. ببینم خوشحالی میکنن یا نه خوشحالی نکردن. روماریو شد ستاره بازی. فکر کنم 1-2 تا مونده تا به دیویژن 1 برسم. مثل همیشه 16 تا برای تیم بله گفتم 1-2 تا مثل همیشه مونده. یه دونه مونده من برسم دیویژن 1. خدای ستمه. ولی به هر حال تمام گرد. اگه بخوام به این بازیکن کامل نمره بدم که تنها ضعفش قدشه که اونم به نظر من ضعف نیست، نمره 9.9 رو میدم بهش. دیدید که در حضور فرر ترکوندیم. اگه با این ویدیو من اشتراک کردید حتما ویدیو رو ببینید. عاشقتونم. خیلی مخلصیم.